رفته بازار. گفت میرم یه چیزی برای شام بگیرم. برای تو؟ من که گشنم نیست. عجب شخصیتی داره. من که تا حالا همچین آدمی ندیدم. چطور؟ وقتی اومد تو دفترم نشست حس کردم میخواد منو بکشه. چشماش اونقدر عصبانی بودن که نپرس، ولی حرفای پشت تلفنو که شنید انگار آروم شد. خیلی آروم. همه حرفا رو که شنید لبخند زد. بعدش هم گفت که چقدر صداش قشنگ. بله. تو دانشگاه هم کلاسی بودیم. میدونی من اول چهرهشو ندیدم، فقط صداشو شنیدم. بعد برگشتم تو صندلیای عقب دنبالش گشتم. اونم منو دید. وقتی هم که دید یه جوری شد، یه جوری که انگار نگاه من مثل یه زنبور نیشش زده. تو خونم که حرف میزنه من ساکت فقط گوش میدم. کل روز از اداره زنگ میزنم بهش. گوشیو که برمیداره وقتی میگه الو یه لحظه دلم ضعف میگیره. ولی الان دیگه تو الو گفتناشون صفا نیست. یعنی برای من صفا نیست. حالا شما چی فکر میکنی؟ دخترها خیانت میکنه؟ میکنه. خیلی هستن. فکر میکردم فقط مردا خواهن. ولی یه چیزی رو فهمیدم. دخترها وقتی خیانت میکنن کامل خیانت میکنن. متوجه نشدی؟ یعنی نگاهشونو بر میگردن. بعضی وقتا حس میکنم صبح که بیدار میشه به اسمم فکر میکنه که یه وقت اسم یکی دیگر رو نگه. شما بخنداره ولی دارم اسم شما رو میگم. ببینم حالا چه فکری داری؟ چه فکری دارم؟ اول یه ذره بفهمم. راستی به هم بگو وقتی رفت اسلام آباد خیلی زود قبول کرد؟ یه ذره دست نکرد؟ آره. یه ذره مردد بود. ولی تو که میدونی تردید تو عشق جایی نداره. حتما وقتی تو اتاق بودین ترسیده. بس کن دیگه. چه حرفایی میزنی؟ نه فقط برای اطمینان خاطر دارم میپرسم. نه نمیترسید. فقط یه ذره حیرون بود. چون اتاق رو دیدی. تا حالا اتاق یه هتل 5 ستاره رو ندیدی. من هیچ وقت نتونستم نشونش بدم. همش به خاطر آقا جونم. اگه به رشوه فکرم بکنم جلومو میگه. حسابی دوام. همین 10-15 روز پیش بهش فکر کردم. 1 میلیونم آوردم خونه. وقتی فهمید یه قشقرقی به پا کرد که مجبور شدم برم پسش بدم. ولی تا جایی که من میدونم پدر تقریباً 5 سال پیش فوت کرده. بله. فکر کنم الان 4 سال شده. ولی هر وقت به یه کار غلط فکرم میکنم میاد تو خوابم چک میزنه تو صورتم. تا حالت خوب نیست؟ نه حالم کاملا خوبه. فقط برای اطلاع خودم میپرسم. قضیه اینه که این چیزا رو فقط شنیده بودم، ندیده بودم. آقا شهید
خیلی خوب. اون حتما فکرشو کردی. شما هم ببریدش. من که رفتم بهت زنگ میزنم. خبر میدم که بیایی باشه. مراقبش باش. حتما. خداحافظ. یه لحظه. اینو از یکی قرض گرفته بودم. خداحافظ.